با سلام، توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ایسوس X540LA رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاه آسیب برسونه. خب برای این کار من اول دستگاه رو برمیگردونم و شروع میکنم به باز کردن پیچ‌های قاب کف. در هنگام باز کردن پیچ‌ها به اونا دقت کنید، چون پیچ کوتاه و بلند زیاد داره و موقع بستن دستگاه اگه اشتباه ببندین قاب سی رو سوراخ میکنه. رم این مدل دستگاه رم DDR3 PC3L هستش که در پایان این ویدیو نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچ دستگاه رو برمیگردونم و شروع میکنم به باز کردن قاب سی دستگاه. توی این کار دقت کنید که فشار بیش از حد به قاب نیارین، چون باعث شکستگی قابمون میشه. بعد باز کردن قاب سی به فلت کیبورد و تاچ موس دقت کنید که قاب سی رو بیش از حد نکشین، چون باعث پارگی فلت های کیبورد و تاچ پد موسمون میشه. به این صورت من اینا رو آزاد میکنم. به این صورت. خب بعد باز کردن قاب سی، رم ما زیر مادربرد قرار داره که قبل باز کردن مادربرد باید باتری رو از دستگاه خارج کنیم که توی این مدل دستگاه با باز کردن این پیچ جریان و ولتاژ باتری به مادربرد قطع میشه که من این کار رو انجام میدم به این صورت و شروع میکنم به باز کردن پیچ‌های مادربرد. خب بعد باز کردن پیچا اول هارد رو از دستگاه خارج میکنم به این صورت. بعد درایو دستگاه به این صورت، لن وایرلس و با استفاده از ابزار سوکت فن دستگاه رو باز میکنم به این صورت، اسپیکر و در آخرم فلت LED دستگاه و شروع میکنم به باز کردن مادربرد. به این صورت. خب رم ما در این قسمت قرار داره که با فشار دست زبونه ها رو آزاد میکنم و رم رو از دستگاه خارج میکنم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدم و به سمت پایین فشار میدم.
من الان میتونم رم جدیدم رو جایگزین کنم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید و این کالا رو خریداری کنید.